کسکش بکن به ماشینم باشه این لباس نداری تو تجهیزات نداری گاه محلی ها گاه محلی گاه محلی محلی باید تاثیرش نه دیگه نه دیگه پسر یا دختر بالاخره رسید. میدونی نیچه
رسیدن به اون حقیقت ناب به همین کوهنوردی تشبیه میکنه. در واقع سختی مسیر رسیدن به حقیقت مثل سختی مسیر یک کوهنورد برای اینه که به نوک قله برسه، ولی زمانی که تمام اون کوهپایی و دامنه با تمام سختی و مشقتاش پشت سر میذاره و به اون نوک قله میرسه، اونجاست که تازه میتونه حقیقت دریابه و نفس واقعی بکشه. البته که ما نوک قله نیومدیم ولی مسیر سختی پشت سر که میاد میرزلی وقتی میره اما خدا قوت سخته؟ خاطره نزنه ما را خود نه افتادون میده چی کنم